شب است، شبی آرام و باران خورده و تاریک. کنار شهر بیغم خفت غمگین کلبه‌ای مهجور. فغانهای سگی ولگرد می آید به گوش از دور، به کرداری که گویی می شود نزدیک. درون کومه‌ای که از سقف پیرش می تراود گاه و بیگه قطره‌هایی زرد، زنی با کودکش خوابیده در آرامشی دلخواه. دود بر چهره او گاه لبخندی که گوید داستان از باغ رویای خوشایندی. نشسته شوهرش بیدار میگوید به خود در ساکت پردرد، گذشت امروز، فردا را چه باید کرد. کنار دخمه غمگین سگی با استخوانی خشک سرگرم است. دوابر در سکوت کوچه میگویند و میخندند، دل و سرشان به می یا گرمی انگیزی دگر گرم است. شب است، شبی بیرحم و روح آسوده، اما با سحر نزدیک. نمی گرید دگر در دخم سقف پیر، ولیکن چون شکست استخوانی خشک به دندان سگی بیمار و از جان سیر، زنی در خواب می گرید. نشست شوهرش بیدار، خیالش خسته، چشمش تاب.